إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أفلا يتدبرون القرآن إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. إنا فتحنا لك فتحا مبینا. ای پیامبر، به راستی که ما پیروزی آشکاری را در صلح حدیبیه برایت مقدر کردیم. لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقیما. تا الله گناه گذشته و آینده ات را بیامرزد و نعمتش را بر تو تمام گرداند و به راه راست هدایتت نماید. و ینصرک الله نصرا عزیزا. و الله به پیروزی شکست ناپذیری یاریت کند. هو الذی انزل السکینة فی قلوب المؤمنین أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اوست که بر دلهای مؤمنان آرامش نازل کرد تا بر ایمانشان بیفزایند و سپاهیان آسمانها و زمین از آن الله است و الله دانای حکیم است. لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ويكفر عنهم سیئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظیما. آری، چنین کرد تا مردان و زنان مؤمن را به باغهای بهشتی وارد کند که جویبارها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آنجا خواهند بود و گناهانشان را بزداید و بیامرزد و این نزد الله برای مؤمنین کامیابی بزرگی است. و یعذب المنافقین والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. و منافقان و مشرکان را اعم از زن و مرد که نسبت به الله بدگمانند مجازات کند. ناگواری و عذاب الهی بر ایشان باد. الله بر آنان خشم گرفته و از رحمت خیش دورشان کرده و دوزخ را برایشان آماده نموده است و به راستی که دوزخ چه بد جایگاهی است. ولله جنود السماوات والارض وكان الله عزیزا حکیما. سپاهیان آسمان ها و زمین از آن الله است و الله شکست ناپذیر حکیم است. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ای پیامبر، ما تو را گواه و مژده دهنده و هشدار دهنده فرستادیم. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. تا شما مردم به الله و پیامبرش ایمان بیاورید
و دین او را یاری کنید و بزرگش دارید و بامداد و شامگاه الله را تسبیح گویید. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. بی تردید کسانی که با تو بیعت می کنند در حقیقت با الله بیعت می کنند. دست الله بالای دستهای آنان است. هر که پس از بیعت پیمان شکنی کند به زیان خیش پیمان شکسته است و هر که به پیمانش مبنی بر یاری دین الله و پیامبرش وفا کند به زودی الله پاداش بزرگی به او خواهد داد. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بادیه نشینان متخلف که از شرکت در سفر مکه و صلح حدیبیه خودداری کردند برای توجیه کار خود خواهند گفت محافظت اموال و خانواده من ما را گرفتار کرد، برایمان آمرزش بخواه. آنان چیزی که در دلهایشان نیست بر زبان می آورند. بگو اگر الله برایتان ضرر یا نفعی اراده کند کیست که در مقابل خواست الله از شما دفاع کند؟ آری الله از آن چه می کنید آگاه است. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. عذرتان این نبود بلکه گمان می کردید که پیامبر و مؤمنان همراهش از این سفر خطرناک هرگز نزد خانواده خیش باز نخواهند گشت و این اندیشه در دلهایتان آراسته شد و گمان بد بردید که الله دینش را یاری نخواهد کرد، پس به خطا رفتید و هلاک شدید. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا اعتدنا للكافرين سعيرا. و هر که به الله و پیامبرش ایمان نیاورد پس بداند که ما برای کافران آتشی سوزان آماده کرده ایم. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن الله است. هر که را بخواهد میامرزد و هر که را بخواهد عذاب میکند و الله آمرزنده مهربان است. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. ای مؤمنان، هنگامی که عازم خیبر و گرفتن غنیمت میشوید متخلفان از سفر مکه خواهند گفت اجازه دهید ما نیز به دنبال شما بیاییم. آنان میخواهند کلام الهی را تغییر دهند. ای پیامبر به ایشان بگو شما هرگز به دنبال ما نخواهید آمد، زیرا این غنیمت‌ها مخصوص کسانی است که در حدیبیه حضور داشتند و درباره این حکم الله قبلا چنین فرموده است. آنگاه خواهند گفت
نه، بلکه شما نسبت به ما حسد می‌ورزید. هرگز چنین نیست، بلکه جز عده کمی از آنان اوامر الهی را در نمی‌یابند. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ای پیامبر، به متخلفان بگو به زودی به مقابله با گروهی جنگاور فراخوانده خواهید شد که آنان را از پای درآورید مگر اینکه تسلیم شوند. اگر اطاعت کنید الله پاداش نیکویی به شما خواهد داد و اگر همچون گذشته سرپیچی کنید شما را با عذابی دردناک مجازات خواهد کرد. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. بر نابینا و لنگ و بیمار گناهی نیست که در جنگ شرکت نکنند و هر که از الله و پیامبرش اطاعت کند الله او را به باغ‌هایی از بهشت وارد می کند که جویبارها از زیر درختان آن جاری است و هر که سرپیچی کند به عذابی دردناک مجازاتش خواهد کرد. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. الله از مؤمنانی که در کنار آن درخت در حدیبیه با تو بیعت کردند خوشنود شد و دانست که در دلشان چه می‌گذرد. از این روی آرامش بر آنان فرو فرستاد و به پیروزی نزدیک در خیبر پاداششان داد. و مغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. و همچنین غنیمت‌های فراوانی که به دست می‌آوردند و الله همواره شکست ناپذیر و حکیم است. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. الله غنیمت‌های فراوانی را به شما وعده داد که در آینده به آنها دست خواهید یافت. پس این پیروزی و غنیمت‌های خیبر را برای شما زودتر فراهم ساخت و دست تعدی و تجاوز دشمن را از شما کوتاه نمود تا برای مؤمنان نشانه ای از لطف الهی باشد و شما را به راهی راست هدایت کند. و اخرى لم تقدروا عليها قد احاط الله بها و كان الله على كل شيء قدیرا. و همچنین غنیمت‌های دیگری در انتظار شماست که هنوز به آنها دست نیافته اید و الله بر آنها احاطه دارد و از آنها آگاه است. به راستی که الله بر هر کاری تواناست. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. اگر کافران به جنگ شما بیایند از توکل و صلابت شما پشت کرده و می‌گریزند، پس از آن نیز هیچ کارساز و یاوری نخواهند یافت. سنت الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا. این سنت الهی است که پیشتر نیز جاری بوده است و هرگز در سنت الهی تغییر و تبدیلی نخواهی یافت.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. اوست که در حدیبیه دست آنان را از شما کوتاه نمود و مانع از آن شد که شما را به جنگ وادارند و پس از پیروز ساختن شما در مکه نیز دست شما را از آنان باز داشت که آنان را نکشید و به اسارت نگیرید و الله همواره به آنچه می‌کنید بیناست. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. آنان کسانی بودند که کافر شدند و شما را از ورود به مسجد الحرام باز داشتند و نیز از رسیدن قربانی های شما به قربانگاهش در منی جلوگیری کردند و اگر مردان و زنان مؤمنی بین مردم مکه نبودند که در صورت بروز درگیری ممکن بود آنان را ندانسته پایمال کنید و ناخواسته مرتکب گناه شوید، فرمان حمله به مکه میدادیم، ولی الله چنین کرد تا از مکیان هر که را بخواهد مشمول رحمت خیش قرار دهد و اگر مؤمنان و کافران در مکه از یکدیگر جدا بودند کافرانشان را با عذابی دردناک مجازات می کردیم. اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. به یاد آور آنگاه که کافران مکه در حدیبیه قلباً دستخوش تعصب، آن هم تعصب جاهلیت شده بودند، الله آرامش خاطری از جانب خیش بر پیامبرش و بر مؤمنین فرو فرستاد و آنان را به اصل و اساس توحید و پرهیزکاری پایبند ساخت، چرا که نسبت به مشرکان به آن سزاوارتر و شایسته تر بودند و الله به هر چیزی داناست. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قریبا. الله رؤیای رسولش را به درستی تحقق بخشید که به خواست الهی در حالی که سرهایتان را تراشیده یا موهایتان را کوتاه کرده اید در ایمنی و بدون ترس از دشمن به مسجد الحرام وارد خواهید شد. الله چیزهایی را میدانست که شما نمیدانستید و علاوه بر فتح مکه پیروزی نزدیک خیبر را نیز برایتان مقرر نمود. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اوست که پیامبرش را با کتاب هدایت و آیین حق فرستاد تا حقانیت برتر آن را بر همه ادیان آشکار گرداند و الله به عنوان گواه کافی است. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد رسول الله و صحابه مؤمن و فداکارش همان کسانی که همواره با او هستند در برابر کافران ستیزجو محکم و سخت گیرند و با یکدیگر مهربان. ایشان را در حال رکوع و سجده می‌بینی که پیوسته فضل و خوشنودی الله را می‌جویند. نشان ایمان و پرهیزکاری آنان در چهره‌هایشان از اثر سجده و عبادت هویداست. این وصف ایشان در تورات است و توصیفشان در انجیل نیز همچون گیاهی است که جوانه اش را برمی آورد و آن را نیرو می بخشد تا محکم گردد و بر ساقه هایش استوار بایستد، چنان که موجب شگفتی کشاورزان شود. در نتیجه الله با تقویت و پیشرفت مؤمنان کافران را به خشم در می آورد. الله به مؤمنان نیکوکار وعده آمرزش و پاداشی بزرگ داده است. این